سلام دوستای عزیز، به کانال آشپزی با ویدا خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه گواکامولی رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. گواکامولی یک نوع سالاد و یا دیپ مکزیکی هست که به عنوان مزه و یا ساید سرو میشه. مواد لازم: آووکادو رسیده 1 عدد، گوجه فرنگی نگینی خرد شده 1 عدد متوسط، پیاز بنفش خرد شده 1 قاشق غذاخوری، گشنیز خرد شده 1 قاشق غذاخوری، آب لیموی تازه 2 قاشق غذاخوری و نمک و فلفل به میزان لازم. ابتدا آووکادو رو برش میزنم، به این صورت که توسط یک چاقوی تیز یک برش طولی زده و با کمک دست 2 قطعه رو با کمی چرخش از هم جدا میکنم. جدا کردن هسته هم خیلی راحته. به این شکل که با چاقو یک ضربه به هسته میزنم، چاقو رو کمی میچرخونم و هسته رو جدا میکنم. بعد از برش زدن به کمک یک قاشق آووکادو رو داخل یک کاسه ریخته و اون رو له میکنم. گوجه فرنگی، پیاز، گشنیز، آب لیمو و نمک و فلفل رو اضافه میکنم. حالا مواد رو خوب با هم مخلوط میکنم. بهتره بعد از اینکه آووکادو رو برش زدین سریعا روی اون آب لیمو بریزین تا از تیره شدنش جلوگیری بکنه. دیپ گواکامولی ما آماده سروه. شما میتونید اون رو به صورت اسپرد روی نون توست بمالید و یا همراه با چیپس سرو کنید. امیدوارم که حتما گواکامولی خوشمزه رو درست کنید و لذت ببرید. همچنین خوشحال میشم که این ویدیو رو لایک کنید، به اشتراک بذارید و سابسکرایب کرده عضو کانال بشید.